سلام دوستان، فکت هستم و در این ویدیو با یکی از مطالب نقشه بیداری بزرگ در خدمت شما هستم. امیدوارم تا انتها این ویدیو را تماشا بفرمایید. لطفاً سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. 3 موج داوطلب و زمین جدید. قسمت دوم. با گذشت زمان هر وقت لازم بود چیزی به انسان داده شود، این موجودات با انسان‌ها زندگی کردند و آنچه را که لازم داشتند به آنها دادند. هر فرهنگی در جهان دارای افسانه‌ای است و در تمام افسانه‌های جهان این موجودات از آسمان می‌آیند. وقتی موجودی هوشمند در زمین ایجاد شد، شورا تصمیم گرفت که اراده آزاد به ما بدهد و ببیند که ما با آن چه می‌کنیم. البته سیاراتی وجود دارند که اراده آزاد در آن وجود ندارد. آنها نمی‌توانند در توسعه یک گونه هوشمند دخالت کنند. آنها می‌توانند با آموزش به ما و دادن دانش به ما کمک کنند، اما آنها نمی‌توانند مداخله کنند. آنچه ما انجام می‌دهیم با اراده آزاد ما هست. بارها ما هدیه آنها را گرفته‌ایم و از آن برای چیزهای منفی یا مخرب استفاده کرده‌ایم. تنها استثنای این قاعده این است که به مرحله توسعه برسیم و بخوایم جهان را نابود کنیم. این امر نمیتونه مجاز باشه، زیرا این امر در سراسر کهکشان بازتاب خواهد داشت و باعث اختلال در بسیاری از سیارات و حتی زندگی در ابعاد بالاتر خواهد شد. ما قرار بود یک گونه کامل باشیم که هرگز بیمار نشود و تا زمانی که می‌خواستیم زندگی کنیم. زمین قرار بود مانند باغ عدن مکان عالی باشه، اما اتفاق غیرمنتظره رخ داد و کل نقشه رو تغییر داد. هنگامی که زندگی به خوبی توسعه پیدا کرده بود، یک شهاب سنگ به زمین برخورد کرد و باکتری‌هایی را ایجاد کرد که باعث بیماری شدند. این اولین بار بود که بیماری به کره زمین معرفی شد. سوال این بود که آیا شورا همه چیز را از بین میبرد و دوباره شروع میکند یا اجازه میدهد زندگی ادامه یابد؟ شورا تصمیم گرفت که اجازه دهد زندگی بر روی زمین به جلو برود. این موجودات بُعدهای بالاتر از دور به تکامل ما توجه میکردند، اما اتفاقی در سال 1945 رخ داد که واقعا توجه آنها را جلب کرد: انفجار بمب اتمی در پایان جنگ جهانی دوم. ما قرار نبود در آن مرحله تکامل خود قدرت اتمی داشته باشیم. آنها می‌دانستند که ما قادر نخواهیم بود آن را کنترل کنیم و ما از آن برای تخریب استفاده خواهیم کرد. هنگامی که قرار بود قدرت اتمی به خط زمانی ما وارد شود، قرار بود از آن برای کارهای خوب استفاده کنیم. در این زمان، یعنی در اواخر دهه 1940 و آغاز دهه 1950، مطالبی درباره یوفوان شروع شد و به گوش رسید. موجودات بُعدهای بالاتر به شورا برگشتند و از آنها پرسیدند که چه کاری باید انجام دهند، زیرا اجازه دخالت در اراده آزاد بشر را ندارند. در این زمان است که شورا آنچه که من فکر می‌کنم طرحی درخشان است را ارائه دادند. آنها گفتند ما نمی‌توانیم از بیرون مداخله کنیم، اما اگر داخل کمک کنیم شاید بشود. اکثر مردم روی زمین در چرخه تناسخ و چرخه کارما گرفتار شدند و دوباره مرتباً همان اشتباه را انجام میدن. ما قرار است در حال تکامل باشیم، اما اینطور نیست. این دلیل بود که عیسی و سایر پیامبران بزرگ به زمین آمدند که به مردم بیاموزند که چگونه چرخه کارما بیرون بیایند برای کمک به بشریت، برای تکامل. اما بارها ما همان اشتباهات را انجام دادیم: ایجاد جنگ و خشونت بسیار. وقتی مردم روی زمین نمیتوانستند خود را نجات دهند، چگونه میتوانند به زمین کمک کنند؟ پس به روح‌های خالصی که قبلا هرگز در زمین نبودند و در چرخه کارما گرفتار نشده بودند احتیاج بود. جاسپوی میگه در 5 سال گذشته روح‌های بیشتری پیدا کردن که مستقیما جانب خدا آمدن یا قبلا در سیاره دیگری بودن. اکنون ده‌ها هزار نفر از این روح‌های جدید در سرتاسر جهان وجود دارند و موجودات بُعدهای بالاتر گفتند که دیگر نگران از بین رفتن زمین نیستند. آنها میگویند ما سرانجام تعادل را ایجاد می‌کنیم. ما می‌خواهیم جهان را نجات دهیم. 3 موج از داوطلبان به 3 دسته کودکان تقسیم شدند و به زمین آمدند. موج اول این روح‌ها در اواخر دهه 50 تا اوایل دهه 70 پس از انداختن بمب در اواخر دهه 40 به زمین آمدند. آنها خشونت و زشتی در این جهان را دوست ندارند و می‌خواهند به خانه بازگردند، حتی اگر آنها هیچ آگاهی نداشته باشند که چرا اینجا هستند و از کجا آمدند. احساسات آنها را مختل می‌کنند و حتی آنها را فرج می‌کنند، مخصوصا موارد قدرتمندی مانند عصبانیت و نفرت. آنها به صلح و عشق عادت دارند. این همون چیزیه که اونا تجربهش کردن. شاید به نظر برسه این افراد زندگی خوبی در این جهان داشته باشن، خانواده دوست داشتنی داشته باشن و شغل خوبی داشته باشن، اما بسیار آنها سعی در خودکشی دارن.
به نظر میرسه هیچ دلیل منطقی وجود نداره، اما آنها بسیار ناراضی هستند و نمیخوان اینجا باشن. موج دوم در اواخر دهه 70 تا 90 به زمین آمده. آنها خیلی راحت‌تر زندگی میکنن. آنها معمولا در کمک به دیگران پیش قدم هستند. آنها با یک انرژی منحصر به فرد وارد شدن که دیگران را بسیار تحت تاثیر قرار میدن. صرفاً با یک پیاده‌روی ساده در یک مرکز شلوغ یا فروشگاه مواد غذایی، انرژی آنها روی بقیه افراد که در تماس با آنها هستند تاثیر میگذاره. این بسیار قویه. البته این کار ناآگاهانه است و اونا از این کار اطلاعی ندارن. بسیاری از آنها برای جلوگیری از ارتباط با دیگران در خانه میمانند، حتی در خانه‌هایشان کار میکنند. بسیاری از موج اول و دوم نمیخوان بچه دار شوند. آنها به طور ناخودآگاه درک میکنن که کودکان کارما رو ایجاد میکنن و نمیخوان چیزی در اینجا با آنها ارتباط برقرار کنند. آنها فقط میخوان کار خود را انجام بدن و از اینجا خارج بشن. بسیاری از آنها ازدواج نمیکنن مگر اینکه آنها به اندازه کافی خوش شانس باشن که هم نوع خودشون رو پیدا کنن. موج سوم کودکان جدید هستند که بسیاری از آنها اکنون در نوجوانی هستند. آنها با تمام دانش مورد نیاز اما در سطح ناخودآگاه خودشون وارد زمین شدند. همونطور که در مقاله فلش بزرگ خورشیدی قبلا توضیح دادم، زمین و هر آنچه که در آن هست برای ورود به بعد جدید بایستی تغییر کنه و این تغییر شامل دی ان ای در انسان ها میشه. اما دی ان ای کودکان جدید قبلا تغییر کرده و آنها آماده هستند تا با مشکل کم یا بدون مشکل وارد بعد جدید شن. البته بسیاری از این کودکان توسط مدرسه اشتباه درک میشن و متاسفانه داروهای درمانی بهشون میدن. یک گزارش پزشکی اخیراً اعلام کرده که 100 میلیون کودک در جهان به ADHD یا همون بیش فعالی تشخیص داده شدن و ریتالین و سایر داروها رو مصرف میکنن. هیچ مشکلی در این کودک‌ها وجود نداره. آنها فقط پیشرفته تر هستن و با فرکانس دیگری کار میکنن. آنها بسیار باهوش هستن. این گروه امید جهان نامیده میشن. برخی از این کودکان تنها 9 یا 10 سال سن دارن. من همیشه به این تئوری اعتقاد داشتم که افزایش ولادت‌ها همیشه به دنبال یک جنگ یا یک فاجعه‌ای صورت میگیره که در آن افراد زیادی کشته میشوند، که به عنوان روشی برای جایگزینی و تنظیم جمعیت است و شاید به دست گروهی برای پیچیده‌تر کردن چرخه تناسخ. اما نظریه دیگر میتواند آن باشد که بسیاری از داوطلبان میخواهند وارد شوند. لطفاً ویدیوهای دیگر من را در کانال یوتیوب من مشاهده بفرمایید. سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی شما.